درود به قسمت 4 دوره آموزش بوکس خیابانی جاویدان خوش اومدید. در این قسمت در ابتدا 4 حالت اجرای ضربه مشت مستقیم با دست عقب در حالت گارد رو بهتون آموزش میدم و بعد میپردازیم به آموزش چند تا ترکیب کوتاه که شامل مواردی هست که توی قسمت‌های قبل بهتون آموزش دادم و مواردی که توی این قسمت آموزش میبینید. قبل از اینکه بریم سراغ آموزش به این موضوع توجه کنید که برای اینکه مواردی که توی این قسمت میخوام آموزش بدم رو بخواید تمرین کنید، اول باید به مواردی که توی قسمت‌های قبل بهتون آموزش دادم تا یک سطح خوبی مسلط شده باشید. اگر اونها رو یاد نگرفتید یا یاد گرفتید به خوبی مسلط نشدید، این آموزش رو ببینید مشکلی نداره، اما به تمریناتتون اضافهش نکنید. روی موارد قبل تمرین بکنید تا مسلط بشید، تا یک سطح خوبی بالا بیاید که بتونید بدون ایراد با یک سرعت متوسطی اجرا بکنید و بعد مواردی که توی این قسمت بهتون آموزش میدم رو به تمریناتتون اضافه کنید تا به خوبی یاد بگیرید و مسلط بشید. خیلی سریع میریم سراغ آموزش. در قسمت قبل گفتم که دست جلو در حالت گارد مثل مسلسل میمونه، مثل کلاش میمونه، باهاش میتونیم ضربه های پشت سر هم سرعتی اجرا بکنیم و دست عقب در حالت گارد مثل تفنگ تک‌تیر اندازی میمونه و باهاش ضربه های تمام کنندم رو اجرا میکنیم. دست جلو به خاطر فاصله کمتری که به نسبت مهاجم یا حریف داره، فاصله کمتری داره برای اینکه بخواد بهش برسه و ضربه وارد بکنه. و از طرفی هم استقرار بدن جوری هست که دست جلو خیلی راحت تر میتونه باز بشه و برسه ضربه بزنه و برگرده، یا اگر ضربه هم اصابت نکنه ما تعادلمون به هم نمیریزه چون خیلی این ضربه سنگین نیست و استقرار بدن هم جوری هست که به هم نمیریزه. اما دست عقب به خاطر اینکه نسبت به حریف یا مهاجم فاصله بیشتری داره، زمان بیشتری طول میکشه تا بهش برسه، پس نمیتونیم آنچنان مثل دست جلو سری پشت سر هم ضربه بزنیم چون طول میکشه و دفاع میشه. باید از قبل با دست دیگرمون یه خورده شرایط رو فراهم کرده باشیم، یک ترکیبی زده باشیم، خلاصه یک جابجایی داشته باشیم که شرایط مهیا بشه. حالا توی دفاع شخصی خیلی وقتا هست که ما اینطوری وای میستیم یا کسی که روبرومون هست اصلا کار کرده نیست یا میخوایم فقط تک ضرب بزنیم، غافلگیر کنیم، اونجا میشه ازش استفاده کرد، ولی برای ضربه های پشت سر هم نمیشه روش حساب کرد چون دفاع میشه. و مورد بعدی هم اینه که استقرار بدنمون جوری هست که وقتی ضربه دست عقب رو سنگین اجرا بکنیم تا بخواد برگرده بیاد و برای ضربه بعدی آماده بشه یه خورده طول میکشه. تفنگ مسلسل یا حالا مثالش تفنگ کلاش خیلی سریع میتونه مسلح بشه و تیراندازی بکنه، حتی اگر نیاز باشه ما خشاب رو عوض کنیم، ولی در صورتی که حتی شما مثلا 10 تا تیرم شلیک بکنی باز کلی گلوله داری، به خاطر همین دست جلو مثل مسلسل میمونه. اما دست عقب مثل تفنگ تک‌تیر اندازی، شلیک کردیم بخوایم دوباره هدفگیری بکنیم، تفنگ رو آماده بکنیم و با توجه به حالا شدت هوا و خلاص ارتفاعی که داریم بخوایم تیراندازی بکنیم طول میکشه. این مثالی که براتون زدم باعث میشه که به خوبی توی ذهنتون جا بیفته که چه موقعی از کدوم یکی از این ضربه ها باید استفاده بکنید. دلیل این توضیحاتم اینه. خب میریم سراغ اجرای ضربه با دست عقب به صورت مستقیم. خب چون در قسمت قبل ضربه مشت مستقیم با دست جلو رو یاد گرفتید، با روالش آشنا شدید، دیگه براتون اینجا خیلی راحته و خیلی سریع میتونید یاد بگیرید. حالت اول همونطور که باز توی قسمت قبل برای این دست بهتون یاد دادم اسمش نیش زدنه. توی این حالت فقط ما با دستمون ضربه میزنیم. گاردتون رو بگیرید و بیستید. اگر گارد من در ادامه جایی به هم میریزه به خاطر اینی که با بدن صحبت میکنم، شما گارد استانداردتون رو بگیرید. خب گاردم رو گرفتم و ایستادم، میخوام با دست عقبم ضربه بزنم. فقط میخوایم با دست بزنیم، نهایتاً یکم از بدن استفاده میکنیم. از این ضربه جایی استفاده میکنیم که اگر توی خیابونیم زمین هموار نیست، ناهموار بالا پایینی داره، شنی سنگی چیزی هست، تعادل نداریم، نمیخوایم تعادلمون به هم بریزه از پامون و اینا استفاده کنیم، میخوایم پامون محکم توی زمین باشه. میایم از این
حالت استفاده میکنیم. موقعیت بعدی که میتونیم از این ضربه اونجا استفاده بکنیم و بسیار کاربردی زمانی هست که ما میخوایم بعدش یک ضربه دیگه بزنیم، حالا یا با دست دیگرمون یا با پاهامون، و نمیخوایم پیچشی داشته باشیم که برگشتمون زمان بر بشه. موقعیت بعدی اینه که ما نمیخوایم ضربه خیلی تخریبگری بزنیم، میخوایم فقط با دستمون ضربه بزنیم و یک آسیب جزئی وارد بشه. حالت بعد اینه که توی مبارزه هستیم و اگر بدنمون بپیچه و حریفمون ضربه بزنه به داخل پای جلومون، خیلی تعادلمون به هم میریزه و حریفمون نسبت به ما برتری پیدا میکنه. توی این موقعیت ها از این ضربه استفاده میکنه. خب حالا با دست عقب هم که میخوایم توی حالت گارد ضربه بزنیم به صورت نیش زدن، دستمون شروع میکنه به باز شدن. اینجا هم باز به دو حالتی که توی قسمت قبل گفتم میتونید مشت بزنید. میتونید از همینجا دستتون با باز شدن آرنجتون و جلو اومدن آرنج و دستتون به صورت کامل دستتون رو بچرخونید تا بیاد به صورت افقی به حریف، به مهاجم اصابت بکنید، به اون جسمی که میخوایم به ضربه بزنیم. یه حالت هم بود گفتم که وقتی دستمون داره باز میشه تا 80% مسیر مشتمون عمودیه و وقتی میرسه به اون 20% به انتهای مسیر میچرخه و سریع با یه شوک ضربه رو وارد میکنیم. خب یک بار از نمای روبرو اجرا میکنیم، بعد از طرفین هم بهتون نشون میدم. ببینید دستم رو حالت گارده، مشتم شروع میکنه به جلو اومدن، آرنجم داره باز میشه و میاد به سمت جلو. بدنم یکم نهایتاً پیچش میکنه، مثلا 4-5 درجه 10 درجه دیگه. همینطوری اگر خواستید از بدنتون استفاده کنید باید با همین باز شدن دستتون بیاد داخل. خب یعنی بپیچه موافق با ضربه. خب دستم داره حرکت میکنه میاد، ببینید توی یه خط مستقیم، اینجوری نیست، آرنجم بالا نیست و توی هیچ حالت خاصی نیست، حالت خنثی مستقیم به سمت جلو داره حرکت میکنه. توی گاردم سرشونم بالا هست، وقتی هم مشت میزنم سرشونمو بالا نگه میدارم، چونم هم پایینه تا سرشونم ازش محافظت کنه. ببینید 80% مسیر رو اومد و حالا میچرخه و با 2 تا سکن اصلی ضربه رو وارد میکنیم به این حالت. ببینید ببینید حالا توی حالتی که دارید با این دستتون ضربه میزنید، دست دیگرتون دیگه نباید جلو وایسه. وقتی که دارید با این دستتون ضربه میزنید، این دست که شروع میکنه به باز شدن، باید این دستتون، دست جلوتون بیاد بچسبه به صورتتون برای محافظت. به این حالت ببینید. حالا بدون پیچشه، با پیچش و حالتهای دیگه هم که اجرا میکنیم باز به همین صورت. اینجام اگر یکم مشت رو بیشتر به سمت داخل 5 درجه بچرخونید، 2 تا سکن اصلیتون بهتر اصابت میکنه و نیرو هم بهتر انتقال پیدا میکنه به این حالت. و اینکه اگر یه 5 درجه مچتون رو بشکونید که ما توی کیوکوشین ازش استفاده میکنیم، باز این 2 تا سکن بیشتر اصابت میکنن و یک نیروی زیاد روی یک محیط کم وارد میشه و تخریب بیشتر میشه. اجرا میکنم باز. ببینید وقتی این دستم داره میره، این دستم میاد پیش صورتم. ببینید دستم تو همون حالتی که رفت برمیگرده میاد سر جاش. توجه کنید این دستم که میاد میچسبه به صورتم، آرنجم اینجوری نمیشه. این آرنجم هم همون سر جای خودشه، کنار بدنمه، باز نمیشه تا از دنده ها محافظت کنه. بریم. به این حالت. خب این شد حالت اول ما. میریم سراغ حالت بعدی دیگه. چون توی قسمت قبل در مورد ضربه مشت توضیح زیاد دادم، توضیح نمیدم. اگر اون رو دیده باشید اینجا کاملا متوجه میشید و هیچ مشکلی ندارید برای اجرا کردن. حالت مشت گرفتن رو بهتون گفتم، در مورد باز شدن دست و اینا خیلی بیشتر توضیح دادم. خب میریم سراغ حالت دوم، مشت مستقیم با دست عقب در حالت گارد. توی حالت دوم مثل ضربه با دست جلومون این بار میایم از پیچش بالا تنمون استفاده میکنیم. ببینید با باز شدن دستمون بالا تنمون موافقش میپیچه و از سرشونه همون دستمون میاد داخل. حدوداً 45 درجه بدنمون میچرخه، یکم کمتر یکم بیشتر عیبی نداره. از این زاویه اجرا میکنم، از نمای روبرو هم براتون اجرا میکنم. خب بریم. این دستمون هم باز میاد میچسبه به صورتمون همزمان با باز شدن این دست. ببینید بدنم پیچید،
دیگه اینطوری نیستم. بدنم پیچید اومد تو. ببینید اینجام وقتی شما عادت بکنید که با این دستتون صورتتون رو نگه دارید، وقتی دیگه این دستتون میره، این دستتون هم که بیاد روی حالت گارد کنار صورتتونه و ازتون محافظت میکنه. توی قسمت قبل نگفتم چون جای این دستمون کنار صورت بود خودش محافظ بود، اما این دست چون جلو هست توی حالت گارد وقتی میخوایم با این دست بزنیم میاد عقب. پس حالا اگر این دستتون هم حالا شما در ادامه یاد گرفتید که گاردتون پایین بود، باز خواستید با این دستتون بزنید، باید این دستتون بیاد کنار صورتتون برای محافظت. خوب اجرا میکنین دوباره. بدنمون میپیچه از این زاویه، از این زاویه، ایرادات توی اجرای این ضربه اینه که دست بعد از ضربه زدن بیفته پایین و اینطوری جمع بشه. این هم یه جای کاربرد داره توی سری سبک ها، اما اینجا ما فقط میخوایم دستمون مستقیم بره برگرده، دست بالا هم نمیاد. این هم یکی از ایرادات هست. باید دستتون مستقیم باز بشه، یا حالا حالت اول که به این حالته توی رفتن جلوی دستمون هم اینجا میچرخه تا ضربه رو بزنیم، یا حالت دوم که دستمون تا 80% مسیر عمودی است مشتمون و بعد یهو میچرخه و ضربه رو وارد میکنیم. از این حالت اما جایی استفاده میکنیم که میخوایم یه خورده ضربمون از ضربه اول که بهش میگفتیم نیش زدن سنگین تر باشه، ولی بازم پاهامون رو نمیچرخونیم تا سرعت اجرای ضربه بالاتر باشه، برگشت ضربه هم سریعتر باشه که اگر خواستیم بعدش ضربه‌ای بزنیم با دست و پای دیگرمون بتونیم راحت سریعتر بزنیم و از طرفی هم چون پامون نچرخیده استقرارمون آماده است برای ضربه بعد. مثل ضربه قبل هم توی دفاع شخصی هم توی مبارزه کاربرد داره، فقط یکم سنگین تره. حالت سوم، توی این حالت علاوه بر این که بالا تنمون رو میپیچیم که میشد سرشونمون، میان تنمون و لگنمون، این بار میایم باهاش پاشنه پای موافق دست عقبمون رو هم به سمت بیرون میچرخونیم. ببینید من اینجوری میچرخم توی این محور، اینطوری نیستم. ما نمیکشیم جلو، داریم میپیچیم و ضربه میزنیم. به این موضوع توجه کنید. خب فقط به بغل میپیچیم، اصلا اینجوری نباید بشید. این هم یه جای کاربرد داره که در ادامه بهتون آموزش میدم. فعلا فقط به این حالت. اگر اول براتون سخت بود دستاشون رو بذارید روی پاتون، فقط به این حالت تمرین بکنید. به این صورت میریم برای اجرا کردن. اول از این زاویه اجرا میکنم. ببینید دستم که اینجا شروع میکنه به باز شدن، بالا تنم همراهش میپیچه و میاد، سرشونه موافق میاد داخل، این دستم هم همزمان میاد کنار صورتم. ببینید به این حالت. حالا اینجا وقتی بالا تنم چرخش رسید به لگنم، لگن میده به پا، همزمان با لگنم پای عقبم هم به سمت بیرون میچرخه. چرخشش چقدر؟ حدوداً 45 درجه، 5 درجه کمتر 5 درجه بیشتر ایرادی نداره. بس میشه به این حالت. وقتی چرخش رسید به لگنم میدم به پا و میچرخونمش. بریم به این حالت. حالا هر چقدر سعی کنید که این مشتتون 80% مسیر رو عمودی بیاد و اون 20% مسیر رو همزمان با پیچش پاتون انجام بدید و ضربه رو وارد کنید، یک شوک وارد میکنه که ضربتون سنگین‌تر میشه. ببینید دیگه یادتون نره سرشونتون بالا باشه، چونتون پایین، گاردتون استاندارد کاملا رعایت کنید. دست دیگرتون آرنج کنار بدن، مشت کنار صورت. بریم به این حاله. اینجا دیگه ضربه ما خیلی سنگینه و قدرت بالایی داره، تخریب زیادی داره، ولی خب اینکه ما بخوایم بعد ضربه وارد بکنیم باید یه جوری باشه که وقتی این ضربه رو زدیم با این چرخش ما که میخوایم برگردیم بخونه، بعدش بتونیم ضربه بعدیمون رو سریع بزنیم و تمرین زیادی هم میخواد که بتونیم خیلی سریع اجراش بکنیم، چرخشمون رو به خوبی انجام بدیم. تعادل بیشتری میخواد، اما خب قدرتش به نسبت دوتا حالت قبلی که یاد گرفتیم بیشتره و جایی ازش استفاده میکنیم بیشتر اوقات که قبلش یه ضربه زدیم مثلا با دست جلومون و بعدش با این دست میخوایم
بریم داخل و از کار بندازیم، ضربه تمام کنندمون رو بزنیم. از کاربردهای اجرا به این حالت باید بهتون بگم برای زمانی هست که دیگه ما میخوایم ضربه با قدرت بالامون رو اجرا بکنیم که حریف یا مهاجمی قوی رو از کار بندازه. توی این حالت وقتی اجرا میکنیم یه خورده به نسبت دو حالت قبل تعادل بیشتری میخواد و زمان بیشتری هم میبره اجرای ضربمون. دیگه باید با توجه به شرایط ازش استفاده بکنیم. بیشتر اوقات توی مبارزه به عنوان ضربه دوم حالا تا پنجم ششم استفاده میشه، بستگی به ترکیبمون داره، یا توی جابجایی حالتی رو فراهم میکنیم که بتونیم مطمئن باشیم مسیر بازه و ضربمون اصابت میکنه. چون فاصله بیشتری داره نسبت به حریف یا مهاجم به نسبت دست دیگرمون، احتمال اصابتش کمتره اگر از فاصله دور بخوایم شروع کنیم یا حمله کردن رو بخوایم تک ضرب بزنیم. یا حالا یه تایمی از مبارزه گذشته حریف ما خسته است و اگر تک ضربه با دست عقب هم بخوایم حمله کنیم بزنیم نمیتونه واکنش درستی نشون بده، اونجا باز میشه استفاده کرد. اگر خلاق باشید، باهوش باشید، توی ترکیب‌های مختلف، توی حالا جابجایی‌های مختلف و استراتژی ازش استفاده بکنید، یکی از سنگین‌ترین ضربه‌ها و تمام کننده‌ترین ضربه‌هایی که میتونید ازش استفاده کنید. خب بریم سراغ حالت چهارم. اجرای ضربه مشت مستقیم با دست عقب همراه با یک جابجایی به سمت جلو. حالا ضربه مشت رو که تا اینجا یاد گرفتیم، مشت مستقیم با چرخش بدن، فقط اینجا بهش یه جابجایی می‌خوایم اضافه بکنیم. به چه شکل؟ ببینید اول پای جلو در حالت گارد یک گام برمی‌داره، حدوداً 10 تا 30 سانتی، دیگه از این بیشتر نشه چون تعادلتون به هم میریزه. بعدن که حرفه‌ای بشید میتونید فاصله بیشتری رو گام بردارید و ضربه بزنید، اونجا دیگه مسلطید. خب برای شروع در این حدود یه گام برمی‌داریم. حالا گام رو که برداشتیم همزمان با گام عقبمون دست جلومون شروع میکنه به حرکت و باز شدن برای اجرای مشت به همون شکلی که تمرین کردیم. باز میشه، میاد دست دیگرمون میاد میچسبه به صورت. ببینید حالا توی جابجایی پای عقبمون رو میچرخونیم و توی همون حالت قرار میدیم. یعنی اینجوری نیست که بیاد اینجا بعد تازه به چرخه، از همینجا با حرکت میچرخه و میاد جلو. این صدا رو باید بشنوید در ابتدا که میخواید کار بکنید، به این حالت کار بکنید که براتون عادت بشه، ولی بعد دیگه نرم انجامش میدید. ببینید به این حالت 1 2 1 2. اگر اول براتون با دست و پا همزمان کار کردن سخت بود، دستاتون رو بندازید اول فقط به این شکل حرکت کنید. باید حتما زمانی که میخواید بیاید سراغ این اجرا به حالتهای قبل مسلط شده باشید. اول همونطور که برای ضربه با دست جلو توی قسمت قبل گفتم، اول باید به صورت نیش زدن تمرین بکنید، بعد با چرخش فقط بالاتنه، بعد با چرخش کل بدن و بعد بیاید سراغ جابجایی. دیگه چون توی قسمت قبل گفتم اینجا نمیگم، شما به همون روال باید تمرین کنید و بیاید جلو. خب تا از اینجا دیگه مسلط شدیم به ضربه مشت مستقیم با دست عقب توی حالت ایست ثابت. حالا بریم ببینید 1 2. گاردتون هم قشنگ میگیرید. ببینید 1 2. ببینید توی این زاویه هر چقدر صدایی که از فرود اومدن این پاتون به وجود میاد با صدای اصابت دستتون به هدف فاصله شون کمتر باشه، یعنی این دوتا همزمان تر باشن، ضربه سنگین تره، ضربه تخریب بیشتری داره. ولی خب الان ما نمیخوایم روی هیچ جسمی اجرا بکنیم، پس به این موضوع توجه بکنید و فقط روی هوا فعلا اجرا بکنید. در ادامه خواستیم روی میت، روی کیسه اجرا بکنیم، من کامل بهتون میگم. الان فقط روی هوا میخوام که بدن اصولی جا بیفته، دستتون هم آسیب میبینه اگر آمادهش نکرده باشید و برید به جسمی ضربه بزنید. اجرا میکنیم. ببینید 1 2. ببینید 1 2 1 2. هی سعی کنید سرعتتون رو ببرید بالاتر. توی قسمت‌های بعد اجرای ضربه با حالا جابجایی‌های دیگه هم بهتون میگم، مثلا حرکت کردن به طرفین، حالا حالت‌های دیگه‌ای هم باز وجود داره برای اجرای ضربه‌های مشت مستقیم با دست جلو و عقب، مثل اجرا با نشست و حالا شارژ کردن. به اونا هم میرسیم. فعلا فقط جابجایی به سمت جلو 1 2 1 2
به همین شکل تمرین بکنید و هی سعی کنید کم کم نرمترش بکنید. اون صدای پا که گفتم دیگه نیاد، خیلی نرم حرکت بکنید و ضربه بزنید به این حالت. خب وقتی این 4 حالت رو یاد گرفتید، مسلط شدید، به این شکل اجرا می‌کردید، بیاید سراغ این ترکیبایی که الان بهتون میگم. فقط مرحله به مرحله تمرین کنید. اول نیش زدن، بعد چرخش بالا تنه به مشت اضافه بشه، اون که مسلط شدید، بعد بیاید با چرخش کل بدن مسلط شدید، بعد با جابجایی مسلط شدید، بعد بیاید سراغ ترکیبا. سریع نخواید پشت سرم اجراشون بکنید، کارتون خراب میشه. خب ترکیب اولمون اجرای مشت مستقیم با دست جلو هست و دست عقب توی حالتی که ما ثابتیم و جابجا نمیشیم، به صورتی که میایم 2 تا مشت مستقیم با دست جلو میزنیم، 2 تا جب میزنیم، 2 تا سوکی با دست جلومون میزنیم و بعد یه دونه مشت با دست عقب داریم. شماره ضربه مشت مستقیم با دست جلو توی بعد جهانی بهش گفته میشه 1، ضربه دست عقب میشه 2، میشه 1. دوباره حالا میخوایم تکرار کنیم، این بار با چرخش کل بدن 1 دوباره و ضربه بعدیمون میشه 2. اینجا هم با چرخش کل بدنه. حالتهای دیگه‌اش هم میتونید جایگزین کنید، یعنی مثلا این که من گفتم یه دونه فقط با چرخش بالا تنه، یه دونه با چرخش کل بدن، شما میتونید جاش رو عوض کنید، حالتهای دیگه‌ای که بهتون یاد دادم رو جایگزین کنید. میخوام 2 تا ضربه مشت دست جلو بزنید، یه دونه با دست عقبتون. پس شد ترکیب اولمون 1، درسته؟ 2 یعنی ضربه دوممون که اینم باز ضربه شماره 1 و بعد میریم سراغ ضربه سوممون که میشه شماره 2، میشه 1 1 2 1 که گفتم میتونید جایگزین کنید مثل الان. حالتهای دیگه رو بزنید 1 1 2. خب به این شکل که تمرین کردید، مسلط شدید، حالا میخوام که با جابجایی اجرا بکنیم. به این شکل ضربه اولمون رو به همون شکل ساده میزنیم، یا حالا با چرخش کل بدن یا فقط با چرخش بالاتنه یا فقط همون دست دیگه. حالا اینو میسپارم به خودتون. 1 برگشت دستمون با پای جلومون یه گام برمیداریم و همزمان ضربه دست جلومون رو میزنیم، همونطوری که توی قسمت قبل کار کردیم. اما اینجا یه تفاوت داره، اینجا دیگه پای جلومون که میاد جلو نمیچرخه، به همون حالت مستقیم میاد جلو. ببینید 1 1 جابجا شدیم. حالا ضربه دست عقب با جابجایی 2 1 1 2. اینجا جابجایی به سمت جلو هم بهش اضافه شد. بریم 1 1 2 و دوباره گام. به این شکل باز تمرین بکنید که بتونید مسلط اجرا کنید. به این سمت هم میریم 1 1 و 2. من اینجا چون میکروفون دارم چونمو خیلی پایین نمیارم به خاطر میکروفونه. چونتون یه جوری باشه که پشت شونت باشه. به این موضوع توجه کنید. خب ترکیب سوم رو میخوام بسپارم به خودتون باید طراحیش بکنید. با توجه به 2 تا ترکیب قبلی که یاد گرفتید، 8 حالت ضربه‌ای که با 2 تا دستتون یاد گرفتید و جابجایی به سمت جلو، بیاید ترکیب بسازید. یک ترکیب بسازید که میخوام تمرین کنید بهش مسلط بشید. اینجا باعث میشه که ذهنتون خلاق بشه، اون ذهنیت مبارزاتون یه خورده شروع کنه به جون گرفتن. خب گاردتون رو بگیرید و حالا با توجه به ضربه‌هایی که بلدید شروع کنید اجرا کردن. بهتره که مثلا 2 تا ضربه دست جلو بذارید و بعد بیاید سراغ ضربه دست عقب، یا 3 تا ضربه دست جلو بذارید. اینجوری دستتون بیشتر عادت میکنه دست جلوتون فعال باشه. خب میگیم 1، حالا هر کدوم از ضربه‌های دست جلو که خواست، 1 مثلا 2، اینجا باز 2 تا ضربه زدیم، اینجا باز مثلا 3. میتونید به این شکل، میتونید 8 تا 7 تا 5 تا ضربه رو بیاید ترکیب کنید با جابجایی. دیگه این رو میسپارم به خودتون، یک ترکیب طراحی بکنید و تمرین بکنید. و حالا این مثلا نفوذی رو هم میتونید ترکیب بکنید. 1 برمیگردید، 2 محدودیتی اینجا نداریم و سعی کنید که فقط ترکیب بسازید. همین رو ازتون میخوام و تمرین کنید و توی ترکیبتون به سرعت خوبی برسید. خب مواردی که بهتون آموزش دادم رو همونطوری که توی قسمت اول بهتون گفتم چطور تمرین کنید تا به خوبی مسلط بشید و بهترین نتیجه رو بگیرید. بعدم بیایید سراغ قسمت بعد و موارد دیگه رو یاد بگیرید و تمرین کنید تا به اونها هم مسلط بشید.
اگر این محتوا برات مفید بود ممنون میشم که با لایک، نظر دادن و اشتراک گذاری از من حمایت کنید تا آموزش‌های با جزئیات و با کیفیت‌تری رو برای این دوره بسازم و در اختیارتون قرار بدم. جاوید باشید.